به نام خدا، تو این کانال مهم نیست کی هستی. اینجا یاد میگیری چطوری بهتر زندگی کنی. چقدر هدف گذاشتی تا حالا و بهش نرسیدی؟ از چه روش‌هایی استفاده کردی و همیشه به جواب نداده؟ میخوام یک روشی رو بهت بدم که مبنای زندگی خودت قرار بدی و همیشه از این روش برای هدف گذاری استفاده. و تا حالا با هر نوع هدف گذاری که تا حالا شنیدی کاملا متفاوته و یاد میگیری که اصول اولیه هدف گذاری چیه. هیچ جایی هم اینا نشنیدی. این روش هدف گذاری اسمش اهداف پازلی هست. یک روش هدف گذاری که شما فقط کافیه که یک پازلی رو توی ذهن تصور، ولی این پازل یه تفاوته، قاب نداره، چارچوب نداره، بلکه به شکل یک کره زمین هستش. کره زمین رو تصور کنید ولی به شکل قطعات پازل به هم وصل شده و این رو کاور کرد. چطوری از این روش استفاده می‌کنی؟ بذارین قبلش یکی دو تا نکته رو بهتون یاد بدم. ما چیزی به نام اهداف خیلی کوچیک نداریم یا خیلی بزرگتر نداریم، بلکه اهدافی رو داریم به نام اهداف ابتدایی و اهداف انتهایی. یعنی اهداف که باید اول شروع کنیم تا پله پله برسیم به اون اهداف حالا که دور از دسترس ما یا اهداف انتهایی هست. شما تصور کنی اون هدف بزرگ شما دقیقاً اون طرف کره قرار گرفته، نقطه مقابل، جایی که ما 180 درجه تغییر میکنیم. حالا چطوری از کجا شروع کنیم؟ به این تصویر خوب دقت کنید. جایگاه ما دقیقاً همین جایی هست که هست. حالا چطوری اهداف ابتدایی رو پیدا کنیم؟ اهداف که خیلی راحت تر میتونیم به اونها دسترسی داشته باشیم و پیدا کنیم. چه نباید بریم اهدافی که دورتر از ما، چون ریسکش بالاست، توهم دانایی داره، جهل میاد وسط، هی باید آزمون خطا کنیم که شاید شانسی بهش برسیم. ولی زمانی که از اهداف ابتدایی استفاده میکنیم میدونیم که گام بعدی ما چی. حالا برای اینکه گام بعدی، قطعه بعدی پازل رو بفهمیم، باید بدیم خودمون چه شکلی داریم، یه شناخت نسبت به خودمون داشته باشیم. این شناخت 4 دسته داره. دسته اول جایی که رسالت ما قرار داره، مهارت و استعداد ما هم توی یک ضلع از اون قطعه پازلی که هستیم قرار داره. قطعه دوم ارزش‌ها، جایی که برای من ممکنه صداقت، فرهنگ، ورزش، دانش، هنر یا هر چیز دیگه مهم باشه. میشه ارزش‌های من. ضلع بعدیش میشه درک ما. درک ما نسبت به چی؟ به احساسات و افکار ما. و ضلع بعدی منابع ما هستن که میشه ارتباطات مالی که مال و اموال و زمین و ملک و پول و هر چیزی که داریم. و بعدیش میشه دانش. یعنی منابع ما 3 بخش داره. یک ضلع ما هم دوباره 3 بخش داره. تنها بخشی که یک ماهیت داره ارزش ها هستش و این هم که خب مشخص احساسات و افکار. این یه به اضافه ای داره که رفتار هم بهش گاهن اضافه میشه. حالا ما میخوایم هدف گذاری کنیم، قطعه بعدمون رو با یکی از این ضلع ها قرار بدیم. بهترین حالتش اینه که از رسالت شروع کنیم و به سمت راست بچرخیم. دلیلش چیه؟ شما میتونید انتخاب کنید از هر ضلعی که دلت خواست انتخاب کنید، ولی که بهترین حالتش اینه که از این روشی که میگم استفاده کنید. شما زمانی که رسالت خودت، استعداد و مهارتت مشخص شد، صرف چی میکنی؟ صرف ارزش ها، چیزایی که برات مهمه. و وقتی این ارزش ها برات مشخص شد، روش کار کردی، چه چیزی باید به دست بیاری و ازش به دست میاری احساسات و افکار، جایی که تجربه های جدیدی بهت دست میده. توی محیط هایی میری که ارزش های تو هستن. وقتی اون محیط رو تجربه میکنی، احساسات و افکار شما پیشرفت میکنه و رشد میکنه. وقتی این احساسات و افکار پرورش داده میشن، چی به وجود میارن؟ چی رو میتونن زیاد کنن؟ منابع ما رو. یعنی زمانی که میریم به سمت رسالت خودمون، به سمت ارزش‌های خودمون، احساسات و افکار خودمون رو نسبت حتی به دیگران تغییر میدیم، ارتباطات بیشتری به وجود میاد، مال و اموال بیشتری به دست میاریم و دانش بیشتر. و این چرخه همینطور ادامه داره. حالا چرا باید از سمت راست بچرخیم؟ دقت کنید، اگر بخواید از سمت چپ بچرخیم چه اتفاقی؟ شما منابع خودت رو میخوای بیای به سمت احساسات و افکار. وقتی مالت زیاد باشه ولی احساسات افکار درست نباشه، معمولا دچار ورشکستگی میشی. تا اینجاش صحیحه، تا اینجاش اوکیه، میریم مرحله بعدی. اگر
بخوای احساسات افکار خودت رو زیاد کنی، یادت میره که اصلا ارزش‌ها چی بوده، اصلا مشخص نیست برای چی میخوای این احساسات افکار رو زیاد کنی. یه دلیل داره، یه دلیل مهم، اونم ارزش هاست که میتونه به اینها جون بده. حالا میخوایم از سمت ارزش ها، از ذیل ارزش ها بریم به سمت رسالت و مهارت خودمون. یعنی بر اساس حالا ارزشی که برای خودمون قرار داریم، میخوایم که مهارت و استعداد و رسالت خودمون رو پیدا کنیم، در صورتی که برعکس این معمولا اتفاق میفته. ما توی چیزی استعداد داریم، توی چیزی مهارت پیدا میکنیم که برامون مهمه. تنها ذیلی که میتونه یکم با همخوانی داشته باشه همین، بقیه اعضا به همخوانی نداره. حالا اینجا رو دقت کنی، شما شروع میکنی که روی منابع خودت و رسالت یا حالا هر ذیلی قطعه بعدی رو میذاری. یه نکته خیلی مهمی وجود داره، زمانی که شما اینا زیاد میکنی، بعضی اهداف هستن که توی این گوشه ها قرار میگیرن، یعنی 2 تا ذیل رو درگیر میکنه، یعنی منابعت رو و استعدادت رو. اینا چه اتفاقی میفته؟ شما میتونید تقسیم انرژی کنی، نمیخواد فول تمرکز روی این ذیل باشی، فول تمرکز روی این بهره قطع بذاری. اینا کافیه که انرژی خودت رو صرف 2 تا هدف کنی. زمانی که به اینجا رسیده باشی، ظرف 2 تا هدف کنی، چه اتفاقی میفته؟ یکی از اهداف شما به راحتی تیک میخوره. ما حالا هی قطعات رو میذاریم تا به شکل یک کره در بیاد و ماهیت زندگی ما رو شکل بده. حالا نقطه‌ای که روبروی اون، دقیقاً روبروی کره هستش. اینجا من بودم، جایگاه من، اون اهداف بزرگ منم دقیقاً روبروشه. شاید ما به این سمت میریم که به جای اینکه همه کره رو سعی کنیم آروم آروم در بر بگیریم، از یه طرف میریم راحت میرسیم به نقطه مقابل خودمون. اینجا یه نکته مهم داره. نکته مهمش اینه که شما اون اهداف دیگه رو انجام ندادی، از تجربه های دیگه رو نداری. یعنی شما اگه حتی زودتر هم برسی، اون تجربه های دیگه رو هم باید به دست بیاری. چرا که هر تجربه نمایش یک رویداده که هر کدوم اینها ممکنه که ارزش زیادی داشته باشه و معمولا ما توی پایان چرخه زندگیمون چه چیزی رو دریافت میکنیم؟ میبینیم که شاید این قطعه رو بیش از این قطعه که روبرو ما بود، اون روزی که ما این رو قرار دادیم که بزرگترین هدف ماست، بعد که زندگیمون تموم شده، این کره شکل گرفته، این پازل شکل گرفت، همین جایگاه من کجاست؟ این بغلی شاید قطعه‌ای بوده که برای من لذت بخش بود. این قطعه مثال میزنم، مثل چی؟ اولین درآمد کوچیک من. طرف یکی از خاطرات خودش رو که مثلا یک بیزینسمن بزرگ تعریف میکنه، گاهن شنیدی اینکه اولین فروش من، اولین جایی که رفتم کار کردم، اون هنوز تو ذهنشه. یعنی یک ارزش والایی داره، شاید حتی مقابله کنه یا مساوی باشه با اون اهداف بزرگی که در آینده بهش رسیده، ولی اولین قدم ها معمولا توی ذهن ثبت میشن و توی جایگاه والایی توی ذهن و روان ما قرار میگیرن. حالا میخوام یک کلید طلایی بهتون یاد بدم که چرا ما به یه اهدافمون خیلی مشخصه، خیلی راحت برنامه‌ریزی کردیم، هدف بعدی ما هم هست، قشنگ قرار میگیره توی قالبش، ولی یه موردی داره. این مثلا فرض کنید هدف A، اینم هدف B. اینو خوب دقت کنید، معمولا بین این ذیل‌ها این اتفاق میفته. این اگر پول باشه برای ما و اگر این هم امنیت باشه، خیلی اوقات توی افرادی مثل خود ما یه چالشی این وسط وجود داره. اون چالش چیه؟ تضادها، تفاوتها، باورهای منفی و افکار منفی. مثلا طرف میگه من اگر بخوام پولدار بشم میترسم که دوست پولامو ببره، امنیت جانی نداشته باشم. برای همینه که میگیم اول روی احساسات افکارت کار کن تا بتونی مثلا به ارتباطاتت برسی، به منابع مالیت برسی. این جاهایی هستن که ما به چالش میخوریم، توی هدف هامون دچار توقف میشیم. وقتی دچار رکود شده میایم بازخورد میگیریم. توی NLP بهش میگن، یعنی یه بازخوردی بگیر. وقتی به این هدف نرسیدی، این بازخورد نتیجه چی بوده؟ چی توی ذهنت گذشته؟ چی تو عملکردت گذشته که نتونستی به هدف بعدیت برسی؟ تضادها رو میتونید به وسیله NLP، تکنیک‌های فراذهنی، روانشناسی، کتاب، فیلم
و هر چیز دیگه یاد بگیرید و بفهمید که این تضاد چیه که از بینش ببرید و زمانی که میخوای پولدار بشی یه احساس خطر نکنی. حالا این میتونه سلامتی باشه یا هر هدف دیگه ای باشه، از بین بردن یه عادت باشه یا هر چیز. ذهن ما معمولا از یه چیزی تغذیه میکنه. خوب دقت کنید، از یه چیز مثبت هم تغذیه میکنه ولی رفتار غلط و منفی داره. مثل چی؟ مثل اینکه اگر من سالم باشم دیگه توجه ها به سمت من نمیاد. برای همین هست که خیلی از افرادی که مسن هستن بیمار میشن. این بیماری براشون چی داره؟ جلب توجه داره. فقط مخصوص افراد مسنی، افراد بچه کوچیک بوده ولی بیشتر توی بزرگسالان اینها میتونید ببینید. حالا ما یه سری تضادها رو گفتیم، تفاوت‌ها رو گفتیم، یه سری بدیهی‌ها و اشتباهات هم وجود داره. یه سری قطعات پازلی هستن. خب ما فرض میگیریم که این یک قطعه از پازل ما یکی از اهداف ما هست. اینها میان به اشتباه ما بین اهداف ما قرار میگیرن. مثلا من برای اینکه نمیدونم پول برسم، جایگاه برسم یا شهرت یا هر چیزی، میاد این وسط. این چیه؟ بعضی اوقات غروره، بعضی اوقات ترس‌های نابجا و واهیه. 80% ترس‌های ما اینطوریه. پس غرور هست، نفس هست، ترس‌ها هستن، باورها و افکار منفی غلط هستن که میان خودشون رو به عنوان یک هدف توی مسیر موفقیت ما جا میزنن و اینه که ما نمیتونیم به اون هدف بعدی برسیم. اینه که سری جا خودمون رو میگیریم، وارد ارتباطات نمیشیم، نمیتونیم ارتباطات خودمون رو به بهترین شکل مدیریت کنیم. بذارید این تجربه و این آگاهی نابرم بهتون بگم که وقتی که حالا این اومد توی ذهنم و قرار نبود الان بگم، بذارید بگم، شما این پازلتون کامل میشه، توی یک آگاهی جهان هستی قرار و ما به عنوان این کره هایی که توی منظومه شمسی هستیم داریم عمل. ولی منظومه شمسی کره ها عقب و جلو هستن، ولی ما به یک اندازه به دور یک خورشید میچرخیم. این خورشید چیه؟ ذات حقیقی انسان، ذات انسان، اون ذاتی که نور الهی ما انسان ها هست. زمانهایی هست که ما زمانی که داریم تبدیل میشیم به یک کره، تبدیل میشیم به یک ماهیت، به یک معنا. مثلا یک روی ما این جایگاه منه و پشت این قطعه یک حقیقت دیگر منه. ما زمانی که جایگاهمون، اون ذات و نور اصلی ما پشتش به خورشید باشه، بهش نور نمیتابه. چه کاری باید انجام بدیم؟ زمانی که میخوایم اهداف خودمون رو انتخاب کنیم و قرار بدیم، سعی کنیم نور بهش بتابه. عینک‌های بدبینی و بدذاتی رو برداریم، بذاریم خوب به این اهداف ما نور بتابه که با ترس نریم، با دل و جرأت بریم، با قدرت بریم، با ایمان بریم، با استقامت بریم، با دلی پر رها آزاد بریم به سمت اهدافمون. زمانی که نور نباشه، نور کم رنگ بشه، چه اتفاقی میفته؟ این غرورها میان جلو، این افکار منفی میان جلو، نمیذارن به درستی ما این پازل زندگیمون رو حل کنیم. زمانی که بخوایم این پازل رو هم حل کنیم، بهتره مثل شطرنج بهش فکر که الان کدوم قطعه را بذارم بهتره. برای همینه که میگیم زمانی که میخوای هدف گذاری کنی، سعی کن 30 تا به بالا اهداف خودت رو بنویسی و بیای بگرده مثل قطعات پازل. الان تو این جایگاهی که قرار گرفتی، کدوم هدف الان مناسبه؟ خودی نیاییم که ریسک کنیم این قطعه رو بردارم برای خودم بذارم یه جایی که گوشه و کنارش مشخص نیست. تنها جایی که گوشه کنار هدف ما، هدف ابتدایی ما مشخصه، جایگاه ما. زمانی که به خودشناسی رسیده باشیم، یه دو تا آزمون خطا از خودمون گرفته باشیم، بدونیم نقطه قوت ضعفمون چیه. از همین ها میتونیم از این ذیل ها هم استفاده کنیم. نقاط قوت و ضعف هم توی رسالتم، توی مهارتم چیه، توی ارزش هام چیه، توی درکم چیه، توی منابعم چیه، توی کدوم نقاط قوت داریم، ضعف داریم. با همین ها میایم شروع میکنیم و این سرزمین خودمون که این جایگاه تو NLP بهش میگن
یعنی این سرزمینه. این سرزمین اگه بخوای وسعتش بدی باید بیا این روی این اضلاعش کار کنی. وقتی که این آماده شو روش کار کردی میتونی گسترشش بدی. چطوری گسترشش میدی؟ با رسیدن به هدفهای دیگه. بعد زمانی که شما این قطعات رو به درستی میچینی اینها میشه داشته های شما و زمانی که برسی به یک هدفی که گیر کنی توی در آینده شما همیشه داشته هات رو دارید. ولی اگر خدایی ناکرده این اهداف که به اصطلاح کوچیک شمرده میشه یا ابتدایی رها کنی و فقط یک هدفی که در آینده قرار داره برای خودمون مهم بشماریم، زمانی که بهش نرسیم براش تقلا کنیم، ریسک کنیم، هیچ چیز دیگه‌ای هم نداریم و اون موقع به جایگاه خودمون، به سرزمین خودمون، به احساساتمون، به افکارمون، به منابعمون، به ارزش‌ها همگی آسیب میزنه. اون موقع دچار فروپاشی میشیم و همه این مسیر رو رفتن و خیلی ها این رو نمیدونستن که هدف‌های بعدی خیلی مهمه. این باعث شده که اشتباهات ما خیلی بیاد درصدش پایین‌تر، دچار فروپاشی نشیم. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید و با یک آموزشی که فکر کنم هیچ جایی نشنیده باشید، چون که توی هیچ کتاب من تا حالا ندیدم تا کنون، شاید اطلاعات من محدود باشه، ولی این یکی از کامل‌ترین هدف گذاری هایی که تا کنون وجود داشته و من این رو خودم به تازگی بهش رسیدم و دارم رو این فقط عمل میکنم. بعد ببینید چقدر زندگی لذت بخشتر میشه. مرسی که بهم انرژی میدید، مرسی که برام کامنت میذارید، نظرات و پیشنهاداتتون ازش استقبال میکنم و این نوع هدف گذاری برای دوستان خودتون به اشتراک بذارید. خیلی دوستتون دارم. خداحافظ.